اینجا باروی شهر ری. ساعت 20 منطقه تاریخیه که به اصطلاح از زمانهای قدیم در این مکان بوده و هستش. الان هم که به اصطلاح به صورت خونه و تشریح اینجا باغ بوده، باغ صفایی، معروف به باغ صفایه بوده. بعد به قول معروف کوفزنی تمام تفریحایی که مثلا ملت که از تهران می اومدن فقط تفریحای تهرانشون اینجا بوده. اون موقع به اصطلاح وسیله ماشینالات و تشکیلات اینا نبوده که چه همشون با چرخیابه و دورشکه می اومدن اینجا تفریح می‌کردن. تفریحای کل تهران اینجا بوده. در اصل باغ زیبایی بوده، خیلی مرتب و زیبا، به قول معروف گفتنی با صفایی بوده، ولی به مرور زمان به این حالت در اومده که الان از حالت در. اینجا چشم علی جایی بوده که به اصطلاح آب فراوان داشته. تمام منطقه شهر ری آبش از اینجا تامین می‌شده که برای سبزیکاری و سیفیکاری و به قول معروف همه چیز که در این مکان. بعد اولین قالیشوری که در ایران به وجود اومده اینجا بوده که همین کوه بوده که میومدن اون پرشا رو میشستن و خوش میکردن. بعد به مرور زمان کارخونه و تشکیلاتی به وجود اومد. سلام علیکم، اومدیم با یه ولاگ جدید شهر ری. ولی خب این سری هادی نیست، به جاش یه نفر دیگه اومده از دوستای جدید کشفات. سلام، آرش هستم. شوخی کردم، هادیم. موامو زدم. آره، موام بلند بوده دیده باشی تو ویدیوهای دیگه، الان کوتاه کردم. به طرز غریبی هم عوض شده. آره اومدیم شهر ری، می‌خوایم ولاگ بگیریم. ولاگ هم اطلاعات دیگه بهتون توضیح میدیم. شهر خیلی شهر قدیمیه و باستانیه، 8000 سال قدمت داره، از زمان پیش از مد بوده و همه دوره‌های تاریخ توش دخیلی بودن، یه کاری کردن و اون می‌خوایم براتون توضیح بدیم، با اون همراه باشیم. میدونستید که ما تو منطقه 20 تهران هم سنگنگاره داریم؟ حالا داستانش چیه؟ برمیگرده به فتحعلی شاه قاجار، ایشون که در وسط سنگنگار است. زمان آقا محمد خان قاجار که اولین پادشاه قاجاریه، فتحعلی شاه ولیعهد و حاکم فارسه. ایشون که تو فارس و شیرازه میره سنگنگاره های دوران ساسانی و هخامنشی رو میبینه، خیلی خوشش میاد و میفهم که پادشاه‌ها برای اینکه قدرتشون رو نمایش بذارن در زمان قدیم سنگنگاره میکشیدن. وقتی که خودش پادشاه میشه دستور میده که چندین سنگنگاره ازش بکشن. یعنی سنگنگاره چیکار میکنن؟ حکاکی کنن. دستور میده که چند تا سنگنگاره ازش حکاکی کنن و یکیش اینجاست تو شهر ری. موضوعش چیه؟ خودش بزرگ در اون وسط نشسته و 15 تا پسراش هم که من شمردم اینجا 15 تا بودن نشستن دور و برش. و چیز دیگه نکته‌ای که داره اینه که پادشاه خیلی بزرگه تو سنگنگاره و اینجا 2 تا مستخدم داریم که کوچولوان اینقدر.
پادشاه اینقدر، اینا اینقدر. نکته دیگهش هم کتیبه هاییه که دور تا دور این سنگنگار است و شعر نوشته. شعر در وصف پادشاه قاعدتاً. نکته های دیگه هم که بشه راجبش گفت، مثلا تو منابع حالا خیلی معتبر، خیلی معتبر، منابعی که خیلی معتبر نیستن، نوشته شده که اینجا قبلا سنگنگاره اشکانی بوده، فتحعلی دستور داده که پاکش کنن و روی اون اینو بذارن. غیر از اینها هم اینجا صندلی برای خودش درست میکنه فتحعلی شاه محترم، به خودشون میرسیدن که وقتی اومد اینجا بشینه روی این صندلیه و سنگنگاران نگاه کنن، لذت ببره از قدرتی که داره. اینجا هم براش یه پله‌ای درست کرده بودن که راحت‌تر بتونه بیاد. اینجا باروی شهر ریه، جایی که از دوران اشکانیان باقی مونده، گرچه توی دوران مختلفی تخریب شده و بازسازیش کردن و این باروی رو می ساختن، یعنی یه سری دیوارها بوده دور تا دور شهرها برای حفاظت در مقابل دشمنان. منو بگیر. خوشحال از اینکه راه ساده بود. داشتم الان میگفتم مثلا زمان قدیم یا این که مثلا بهش میرسیدن چه خوب میشد، واقعا جای قشنگی. ولی خب الان و الان رسیدیم به برج طغرل. اینجا یه نگهبان خیلی گوگلی داره که خیلی خوب همه چی رو توضیح میده. ما سعی میکنیم که بدیم به اون میکروفون و اون برامون توضیح بده. بدرود میگم، بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدارتون. چشم پسرم. خب و با درود و سلام خدمت دختر و پسر گلم از اینکه به عقبه بها دادید سپاس و خرسندم. این بنا رو برای دیدن انتخاب نموده اید. قنبری هم مسئول این بنا. از جانبازان جنگ دعا میکنیم هیچ جای دنیا جنگ نباشه. الان هم کسی چپ نگاه کنه به سرزمینم و به نوامیسم، اگر نتونم پشت تانک و کاتیوشا بشینم TNT میبندم. اما عاشق جنگ نیستم. آرزو میکنم هیچ جای دنیا جنگ نباشه. بنایی رو که فرزندان ایران زمین میبینید به عنوان یک نماد آرامگاه طغرل. کجای این ساختار ما سند مکتوب نداریم. طغرل کی بوده؟ مؤسس سلسله سلاجقه سلجوقیان طغرل بیک اول. حدوداً 200 سال جوونا تو ایران حکومت کردن. حدوداً 1000 سال پیش ساخته شده. مواد ساخته این بنا ساروج و لاشه سنگ گفته میشه. به جز این 3 کاربری داره که شاخص مهمه. گروهی اومدید داخل نیم دایره وای میستن. کسی که توضیحات رو میده مرکزیت بنا. خدا نگهدارتون. بدرود و به خدا میسپارمتون. نیم دایره وای میستن. کسی که توضیحات رو میده ثقل اثر پژواک رو به ما میده، اکو میکنه. حتی این تون صدا به 2 طرف درب قابل شنیدنه که در واقع کار علمو میکنه. علم به این کار میگه آکوستیک. از مرکزیت به سمت گروه میریم، به کل پژواک از بین میره. یکی از کاربری ها رصده
من چیزی رو علمی الان ندارم که به اثبات برسونم. انشالله با دعا و نفس مسیحاتون به ثبت جهانی در بیاد. دوبار اون پدیده رو میبینیم، یه بار رو میذاریم برای ملت بزرگمون، یه بار رو میذاریم برای عزیزانی که از کشورهای دنیا میان و عزیزن. سوم، ساعت خورشیدی. یکی از کاربری‌های شاخص و بی‌نظیر این بنا فرزندان ایران من ساعته. من با توجه به اینکه سختم پام درد میکنه ادب پیش میکنم، میریم ساعت رو با هم دیگه علمی میبینیم، مطمئنا لذت خواهید برد. بفرمایید من در خدمتتون باشم. بیایید پسرم، بیایید. عزیزید، قربونتون برم. بفرمایید بفرمایید، قربونتون. خواهش میکنم پسرم. نه یه خورده این نقل و نبات اذیتم میکنه سر پا. اینه که عزیزی هنا الان نه، برو اونور بعدن، اینو دوستن همه، برو، نه غرغر نکن، عذرخواهی میکنم. خب گفتیم یکی از کاربری‌های شاخص و بی‌نظیر این بنا ساعت خورشیدیه که الان با هم دیگه اون ساعتی که دست شما هاست مرور میکنیم. این میشه 1، اون میشه 24. یک شبانه روز گردا گرد عین عقربه ساعت، دمیدن خورشید شرق مشرق تا نصف نهار، تا دمیدن سرود الهی ما کار داریم با ستون و اشعه کامل. بعد نصف نهار خطوط به کمک میاد. خیلی آسونه، سختش نکنم. نه تحصیلات عالیه میخواد مثل شما ها، نه باستانشناس میخواد. من به امثال من یک بار مرور کنیم میتونیم یاد بگیریم. خیلی آسونه. الان اینجا پرتوی خطی چیزی از خورشید اینجا نداریم و اما ساعت رو دختر گلم چنده؟ بسیار عالی. بگیرید رو به دوربین، این 2:10 رو باید مکتوب ببینیم. ناگفته نمونه، بستگی داره به بلندای فصول. فصلها، تابستونها زمان بیشتری رو به ما میده، زمستونها به کوتاهی زمان کمتری رو. الان اینجا گفتیم خورشیدی پرتوی خطی چیزی نداریم، عبور میکنیم. خب با من بیاید عزیزان. خب برید روبروی من وایستید اونجا. من خورشید رو نمیبینم، پرتوی رو صورتم نیست. اگر 50 دقیقه جلوتر می اومدید شروع این بوده. خورشید رو میبینم، اشعه رو صورتمه. آغاز زمان این میشه 1. شرق میریم به سمت غرب، روشنایی، میریم به سمت تاریکی و اما آغاز 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. یه نیمه بالا داریم به خاطر راه حذف شده. 8، 9، 10، 11، 12، 13. و همونجا وایستید پسرم. 14. خورشید رو من میبینم، اشعه رو صورتمه، پایان زمان. خورشید رو نمیبینم، پرتوی رو صورتم نیست، پایان زمان. عقرب کوچیکه 10 دقیقه، 20، 30، 40، 50، 60. هر خش 10 دقیقه، 50 دقیقه بعد کامل میکنه. چی کامل میکنه؟ نور خورشید. 50 دقیقه بعد قرینه میکنه. چی قرینه میکنه؟ نور آفتاب ساعت 15 رو به ما میده. میشه عقرب کوچیکه و عقرب بزرگه. شد 14 و 10 دقیقه. 10 دقیقه. آره. بله 14 و 12 دقیقه. هر خش 10 دقیقه. من یه خش 10، 2، 12 دقیقه. مال 1000 سال پیشه. خب
یکی از کاربری ها محل سخنرانی گروهی اومدید 30 الی 40 نفر قسمتی از این دایره وای میستن، کسی که توضیحات رو میده مرکزیت بنا، ببینیم چه اتفاقی میفته. به نام حضرت دوست، هرچه هست و نیست از آن اوست و دگر هیچ. پژواک رو داره به ما میده، اکو میکنه. کسی الان پلوی پله ها باشه همه این توضیحات رو میشنوه، انگار بلندگویی نصب شده. چرا من مرکز بنا میخوام بیام پیش دخترم توضیحات رو بدم، پسر گلم توضیحات رو بدم، این دیگه علمیش میکنه. قبل اون با پا امتحان نکنیم، چون ساختار صوتی آسیب میرسونه همکف. با دست امتحان میکنیم، سوای این که صوت رو الانم پژواک رو داریم میبینیم. حالا چرا من مرکز بنا عرض کردم میخوام بیام پیش جوونا توضیحات رو بدم، این دیگه علمیش میکنه. هرچی که از مرکزیت به سمت شما میام دیگه پژواک رو به ما نمیده، دیگه اکو نمیکنه، خیلی کم میشه. گروه که باشن به کل از بین میره که عرض کردم کار علمو میکنه، علم به این کار میگه آکاستی. مطمئنا لذت بردید، مطمئنا حالتون رو خوب کرده. بنایی که 1000 سال پیش ساخته شده، سازنده بنا اسدالله مراغه‌ای فرزند ایران بوده، رصدخانه مراغه رو ساخته. اما به خود میبالیم، قلوب نیستش، علم ملتمه. مکتوب دیدیم چیزی که 12 و 10 دقیقه خیلیه. به هر روی شماها بزرگید، ریشه دارید در ژرف‌های این تاریخ. من عزیزانی که حالا این کلیپ رو میبینن، حالا هر جوری که هستش، یه خواهشی رو دارم. من دوباره ایام عید سعید باستان رو بهتون شاد باش میگم. مطمئناً به مسافرت خواهید رفت و مطمئناً جاهای تاریخی رو میبینید. خواهشی رو که ازتون دارم، جاهای تاریخی رفتیم متولیان خوبی باشیم، به آثارمون کم مهری نکنیم، یادگاری ننویسیم، بذارید اینها بمونه. اگر یه موقعی نفت و گاز به اتمام رسیده، معادن به اتمام رسیده، ما میتونیم از طریق صنعت گردشگری، با گفتمان خوب، با دیپلماسی خوب، با برخورد خوب، با مدنیت، اینکه 85 میلیون جمعیت، یکم کرار اون 8 بذارید 1 میلیارد و 850 میلیون جمعیت باشه، بهترین زندگی رو ملت من میتونم بکنم. از تأملی که نموده اید سپاس. ابن بابیه فهم میکنه. ابن بابیه چون به خاطری که یکی از شاگردای امام جعفر صادق بوده، بعد اونجا به دور فتحعلی شاه اونجا مشخص شده که اینجا دفن شده، در صورت سیلی اومده، اون قبل به اصطلاح مشخص شده. بعد تحقیقات کردن دیدن که اینجا قبل چیزی بوده، قبر شیخ صدوق بوده، معروف به شیخ صدوق. اینجا حاج محمد حسن شمشیری خاکه، کسی که پشت مسجد شاه یا مسجد امام تو بازار اول یه قهوه خونه داشته، بعد قهوه خونه رو تبدیل میکنه به کباب فروشی و کارش خیلی میگیره. روز به روز که بازار بزرگتر میشه ایشون هم پولدارتر و پولدارتر و پولدارتر میشه. بعد در زمان مصدق ایشون خیلی مصدقی بوده و کلا جبهه ملی بوده، به مصدق کمک میکرده، کمک‌های مالی، و محل رستورانش شده بوده پاتوق مصدقی‌ها. اصلا یک کسی شده بوده که بین مردم و مصدق قرار گرفته بوده، پیام‌های مصدق و به مردم که حالا به بازاری ها بیشتر میرسونده، که کلا بعد کودتا هم برش داستان میشه این ارتباطش با مصدق. مثلا صادق هدایت اینا میرفتن یه کافه دیگه میشستن، اینا توی یه کافه دیگه تو رستوران بودن اینا. آره خیلی جالب بوده. پاتوق اونا کافه بود، مثلا روشنفکری و اینا میرفتن میشن کباب میخورن، حرفا سیاسی میزنن که آره مثلا مصدق چون نفت و ملی کن. همین دیگه. اینجا کنار خاندان شمشیری حیدر رقابی رو داریم
تخلصش هم حالت همون شاعری که مرا ببوس برای آخر. اینجا که میان کنارش هم آرامگاه جهان پهلوان غلامرضا تختی. چرا اینجوری گفتم جهان پهلوان؟ اوکی. خب میایم جلوتر. اینجا قبرشه. چند ساده است. خودش هم آدم ساده‌ای بوده، به خاطر اینه. خب حالا چجوری بقیه قبرها رو پیدا کنیم؟ میدونی؟ خب دوستان، ما اسم این کسایی که اینجا بودن رو میگیم دیگه، دنبالشون نگردیم. آره احساس کنم قبر پیدا کردنشون. آره داشتیم میگفتیم که اینجا قبر پیدا کردن سخته. اسما بخونی ببینیم معروفه کجا خاکه. نه ممنونم میذاریم. اصلا بلد نیستم دارو بدیم دیگه بلدی میخواد مگه؟ آثار فرهنگی و تاریخی از زیر خاک در میآوریم. نه اون آثاری که زیرش میذاره بیرون میبینی خطا رو؟ ممنون. ارتحال تازه نهال ناکام مرحوم مقبول جنت رضوان آرامگاه میرزا محسن خان نوری ولد جناب مصطفی و اجل الاکرم میرزا محمود خان سراج الدوله اقبال در شب شنبه شهر شوال المکرم من الشهور 1320 به رحمت ایزدی پیوست. دست شما نکن. قبر دیگه اینجوری هست باز؟ هر پوره قبر آنتیک میبریم اون نشونه اون بدی وقت داری؟ وقتش ندارم ولی دو تاش اینجوری نشون میدم. ها خوبه. ها این یه اینجا نگاه کن ملائکه رو. ملائکه رو نگاه کن. نگاه کن چقدر خوشگله ملائکه. این کار دسته اصلا دیگه نیست کسی که بخواد اینا رو انجام بده. متوجهی؟ آره. خب من بگم؟ چرا گرونه؟ آره بابا این سنگ مرمر قدیمیه. اینجا چی نوشته؟ اونجا هم هو الذی لا یموت بوده و اشتن اونجوری کردن. چرا؟ گفتن گناه داره زیر پا. آها. مستند آرامستان ابن بابوی همه رو میاد. من میام بابام سنگ داره میتراشه سنگ تراش سنگ تراش ای سنگ تراش سنگ یاد معدن دلق به مهر مزارم بتراش سنگ یاد معدن دلق بهر مزارم. اینجا قبرستان که اینجا آرامگاه و محل دفن فروغی هاست. فروغی ها کیان؟ بزرگترینشون محمد علی فروغیه که میبینید. بهش گفتن زکاالملک. تو دوران قاجار هم چیز بوده، سمت داشته و وزیر بوده. هم تو دوران پهلوی‌ها 2 بار نخست وزیر میشه، هم پهلوی اول هم پهلوی دوم. کارهای بزرگ و کوچک زیادی کرده. نمیتونیم بگیم کار خوب یا کار بد، فعلا آیندگان تصمیم میگیرن که کاراش خوب بوده یا نه. اما خب کارهای ادبی و هنری هم کرده. مثلا کسی بوده که کلیات سعدی رو تصحیح کرده. و این پایین پسرش خاکه، مهندس محسن فروغی، ایشون هم جزو معمارای اولیه ایران و بزرگ بودن. آرامگاه سعدی و ایشون معماری کرده، آرامگاه بابا طاهر ایشون معماری کرده. کاخ نیاوران، دانشکده حقوق دانشگاه تهران، خودش یک دوره رئیس دانشکده هنرهای زیبای دانشگاه تهران بوده
و هم خودش و هم پدرش خیلی نقش مهمی داشتن در شکلگیری کلیت دانشگاه در ایران و مخصوصا دانشگاه تهران که اولین دانشگاه ایران بوده. این کیه؟ نمیدونم حالا کیه. خیلی خوشگله. سنگش دیگه، حالا سنگش نگاه کن، سنگو تو تلویزیون بذاری ببینیم ما متوجه میشی. قشنگ بیار نزدیک این گلا رو ببین کیه دیگه این گلا رو بزنه. واقعا. دیگه خودمون کارمون سنگه، تراش سنگه، ولی خب این کارو دیگه الان هیچ کی نیست بزنه. یه کار هنره. خیلی زمان بره. اصلا هنری نیست، الان نمیتونم بزنم. در سن 24 سالگی شربت شهادت را نوشید. حاجی باید خدا هم بد بزنه. خریده دولت اینجوری دوربرش قبل نیستن. اینا ها خریدیه؟ بله. آره خودش. قبر خاصی هم نداره حالا. خودش بیامرزد. خودش خاص میده. 1040 به دنیا رفته، یعنی من 5 سال بعد از این همینه؟ بله. دوباره درست کرد. اینقدر قدیمی نیست. آقا خیلی براتون هیجان انگیزا. آره. نه این فکر کرده الان پا لخته اینجا براش. نه بابا این هم یه بنده خدا. باشو بابا. فکر عکسش میگه تو خوشگلا لول بخور. این میگه چی میگه؟ میگه دید بزن و تو خوشگلا. خواندگی بد میدونه. بله. تو هم بچه بودی عذاب وجدان میگیره. رو قبر قدم بذارم. آره انقدر به اون میگفتن که نذار. نه ولی نمیذارم. نه خب یعنی این معزز زاده است درسته؟ ایشون معزز زاده است دیگه. سلام علیکم. سلام. ما اومدیم جدی؟ آره اومدیم شهر ری براتون از اینجا ویدیو ولاگ همراه با اطلاعات ضبط کنیم و همونجوری که می‌بینید موام کوتاه کردم. نمیدونم مهم هست یا نه ولی ویدیو قبلی دیده باشید موام بلند بود. خاموش شما خوشم نمیاد. خب راجع به خاندان شمشیری ها ها یک دو سه. بسم الله الرحمن الرحیم. درود پایان به قبر میرزاده عشقی. این میرزاده عشقی شاعر بوده. از اون بگی از اون بگی. یه دونه از دور ما بگیر. چی الکی از آمدن و رفتن ما سودی کو. یک چی الکی. صحنه جدیه. خب از اول بگید که طبق قانون اول بگوید با سلام. از اون لا اله الا اون بالا شروع کنم که بگید که اصلا آره دیگه اصلا خیلی اسلامی همه چی. حالا سلام. چه قرب دیگه ای داره. یه مستخدمی که چت اینجا باروی شهر ریه. از زبان گفتم. سریست که با ما فرو نمی آید مرا دلی که صبوری از او نمی آید کدام دیده به روی تو باز شد همه عمر که آب دیده به رویش فرو نمی آید. بذار ازش بپرسم.